رسیدیم کنار شهر بیشاپور، شهر باستانی بیشاپور. توی این ویدیو این شهر رو بهتون نشون میدم. ویدیوهای بعدی بریم نقش برجسته و غار شاپور رو هم بهتون نشون میدم. هوا هم عالی. آقا وحید هم اونجا داره کارهای مجوز رو انجام میده. اومدیم داخل محوطه، الان داخل شهر باستانی بیشاپور هستیم. اینجا تنگه چوگان هست، نقش برجسته توی این تنگه هست، 6 تا نقش برجسته. اینم یه دژ هست و اینجا هم برج باروی شهره و از این قسمت دیگه شهر شروع میشه. هوا فوق العاده است، فقط یکم اگه باد کمتر بشه عالی میشه دیگه. اگر بارون زده باشه توی زمستون و پاییز اینجاها بیشاپور گازرون، این موقع از سال اواخر اسفند و اوایل فروردین بی‌نظیر میشه طبیعت اینجا. همه جا سبزه. بیشاپور به دستور شاپور اول ساسانی پسر اردشیر بابکان مؤسس سلسله ساسانی ساخته شده. احتمال میدن که ساخت این شهر از سال 244 میلادی شروع شده. مساحت شهر 155 هکتاره که فقط 3% اون کاوش شده، که بیشترین کاوش توی قسمت شمال شرقی شهر یعنی همون محله شاهی انجام شده. شاپور بهترین نقطه رو برای ساخت این شهر انتخاب کرده، چون هم از نظر منابع آبی، هم از نظر طبیعت و پوشش گیاهی این منطقه بی‌نظیر بوده و همین که توی مسیر شاهی بوده، مسیری که از شهر استخر یا شهر گور به سمت خلیج فارس، به سمت شوش یا تیسفون میرفتن. یک هوایی از شهر بیشاپور میذارم که بهتر متوجه بشید که به چه شکل بوده. سمت شمال و غرب شهر که با رنگ زرد مشخص کردم رودخونه شاپور بوده. سمت جنوب و شرق که با رنگ نارنجی مشخص کردم برج باروی شهر بوده که پشت اون هم یه خندق درست کرده بودن. اینجا هم مثل شهر اردشیرخوره 4 تا دروازه داشته به اسمای هرمز، بهرام، مهر و شهر که 2 تا خیابون اصلی این دروازه ها رو به هم دیگه وصل می‌کردن. تقاطع این 2 تا خیابون میدون اصلی شهر بوده که یه بنای یادبود هم اونجا درست کردن که جلوتر بهتون نشون میدم. اون قسمتی هم که مشخص کردن با رنگ سبز قسمت شمال شرقی شهر میشه که محله شاهی هست. اول بریم معبد آناهیتا رو ببینیم. اینجا هست. این قسمت وسط رو اگه ببینید کم گودتر هست. اینجا آب رو از همون رودخونه شاپور که کنار شهر رد میشه سمت غربش هست با قنات‌ها به اینجا هدایت میکردن و این حوض وسط پر میشده این قسمت و مردم هم که این اطراف وای میستادن. اون سوراخ‌ها مشخصه، از این 3 طرف آب میومده اینجا و اینجا. یه چیز جالبم که توی کاخ اردشیر بابکان گفتم اینجا هم باز میبینیم، استفاده از معماری هخامنشیان هست. اگر این درگاه رو ببینید
تقریبا شبیه باز به کاخ تچر هست. قسمت بالاییشو کلا همین درگاه که اینجا هم حتی استفاده کرده شاپور. این فضا هم که 14 در 14 متره. از اینجا هم برای پاکیزگی آینی یا همون وضو گرفتن قبل از اینکه برن داخل آتشکده که حالا بالا هست میرم بهتون نشون میدم استفاده میکردن. میومدن اینجا این کار رو انجام میدادن و بعدش هم میرفتن توی آتشکده. بریم ببینیم داخل راه رو. این قسمت ها رو میبینید دو طرفش. از اینجا آب وارد فضای داخلی میشده و اینجا هم تنظیم آبش بوده که اینجا حالا آبو تنظیم میکردن که چقدر باید بفرستن داخل معبد که اینجا احتمالاً همون قنات ها بوده دیگه که حالا تاریک هست فراغ نداره و این سمت این قسمت هم باز یه راه رو داشته. آب فقط توی 3 تا از ضلعای این معبد میچرخیده. اینم یه راه رو برای رفت آمد بوده که مردم حالا بیان تا اینجا ها نگاه کنن. سنگ ها رو ببینید چقدر منظم چیدن، دیوار رو درست کردن. شیش متر از کف زمین ما پایین تر هستیم. اینجا رو هم مثل تخت جمشید بدون ملات این سنگا رو روی همدیگه گذاشتن، با همون بستای دم چلچله‌ای وصل کردن این سنگا رو به هم دیگه. اینم که 2 تا نیمتنه گاو بوده که چیزی ازش نمونده. یه تصویر از فلاندن میذارم که قرن 18 میلادی اومده بود اینجا و نقاشیشو کشیده، اون موقع سالم تر بوده. خب از این قسمت بریم سمت آتشکده. اینجا حیات موزاییک بوده که حالا بیام بهتون نشون میدم و سمت چپ هم که آتشکده هست. مساحت اینجا حدوداً 780 متره. دور تا دورش رو تاقچه زدن. یه چیز جالب رو بهتون بگم، یه قسمت از کاخ اردشیر بابکان رو اینجا میذارم ببینید که شباهت اون علامتی که توی کاخ اردشیر استفاده شده و معماری این آتشکده رو با هم دیگه مقایسه کنید. اون قسمت بالایی رو اگر توجه کنید چلیپا هست که توی قسمت بیرونی کاخ اردشیر بابکان درست کردن. 4 تا ازش درست کرده بودن که فقط 2 تاش باقی مونده. مقایسه کنید با بنای تالار تشریفاتی شهر بیشاپور و متوجه میشید که اون علامت رو دقیقاً توی این سازه اجرا کردن و نشون میده که یکی از نمادهای مهم ایران باستان بوده. قدمت این نماد هم برمیگرده به قبل از میلاد مسیح. این بنا هم با توجه به ضخامت دیوارهایی که اطرافش هست احتمال دادن که یک بنای گنبددار بوده که بزرگترین بنای گنبددار دوران باستان میشده.
قبلا هم گفتم این دیواره ها همه گچکاری داشته. این قسمت رو میبینید یه مقداری ازش مونده. اینجا علامت ها رو میبینید، نقش و نگارهایی که اینجا در آورده بودن و به این شکل نبوده که بگید حالا سنگ بوده، ولی عظمت سنگ ها رو نگاه کنید، دیوار و ضخامتش رو نگاه کنید، چقدر سنگ اینجا با ملات ریختن بین دوتا دیواره. خب این قسمت ایوان موزاییک هست. اینجا اطراف این ایوان اون موزاییک های باستان مال دوره ساسانی اینجا اجرا شده بوده. این قسمت ها وسط اینجا رو هم از مرمر سیاه درست کرده بودن، سنگ مرمر سیاه، که توی دوره اسلام این سنگ مرمر رو از اینجا بر میدارن و میبرن توی مسجد جنوبی که حالا میبینیم اون هم اونجا استفاده میکنن. این چیزی هم که الان گفتم در مورد سنگ سیاه توی یکی از سفرنامه های مقدسی نوشته شده بوده که گفته بوده یک مسجد توی بیشاپور ساخته شده که کفش رو با سنگ سیاه ساختن و سالی که اینجا کاوش باستانی انجام دادن متوجه شدن که وسط این ایوان زیر و رو شده و یه مقداری از سنگای سیاه هم اینجا پیدا شده. خب بعد از ایوان موزاییک میریم سمت این قسمت. یه بنا هست که نسبت دادن به والریان، کاخ والریان، امپراتوری که توسط شاپور اول اسیر شد و اینجا کاوش هم نشده، فقط یه مقداری از دیواره ها رو در آوردن. این قسمت ببینید و اینجا هم که کلن سوراخ شده همش بستای دم چلچله‌ای بوده که همه رو متاسفانه باز دزدیدن. این کاخ تنها کاخی است که کاملا از سنگ ساخته شده. کاخهایی توی تخت جمشید، توی پاسارگاد و یا حتی همین کاخهای ساسانی همگی توی حالا دوره هخامنشی دیوارها با خشت درست می شده، توی دوره ساسانی با سنگ و گچ، ولی اینجا تنها کاخی است که شاپور برای والریان درست کرده و با سنگ، کاملا از سنگ درست شده. همه دیوارها با سنگ ساخته شده بوده و حیف که کاوش نکردن، بیشتر از این بیارنش بیرون از خاک که قشنگ مشخص بشه که بنا چی بوده و حیف. شاپور اول توی زمان سلطنتش 3 بار امپراتور روم رو شکست میده. یکیش گوردیانوس بوده که کشته میشه، یکیش فیلیپ عرب بوده که درخواست صلح میکنه و غرامت میده به شاپور و یکیش هم والریان بوده که اسیر میشه و این کاخ رو هم که شاپور برای والریان درست میکنه. بستای دم چلچله‌ای هم که بهتون گفتم رو اینجا بهتون نشون میدم. اینجا ببینید یه مقدار از اون آهن اینجا مونده. مقدسی باز توی سفرنامش از اینجا هم توضیح داده و گفته که یک مسجد توی بیشابور هست که کامل از سنگ ساخته شده و منظورش همین کاخ والریان بوده. یکم قدم بزنیم توی کوچه های شهر بیشاپور. بهتون پیشنهاد میکنم اگر میخواید تجربه و لذت قدم زدن توی شهر باستانی رو داشته باشید حتما بیاید اینجا سر بزنید، واقعا بی‌نظیره. اسم اینجا رو هم از روی کتیبه ها، سکه ها و
مهرهایی که پیدا کردن مشخص کردن که اسمش بیشاپور روی سکه ها تقریبا از همون زمانی که این شهر برپا شده زرابخونه داشته و روی سکه هایی که اینجا ضرب می شده از زمان بهرام چهارم تا زمان اردشیر سوم که محل ضرب سکه های ساسانی روی سکه ها ضرب می شده مشخص می شده که اینجا هم زرابخونه بوده و سکه ضرب می کردن. اینجا هم حیات موزاییک هست که حالا میریم داخل، اینجا رو هم بهتون نشون میدم. یه نم بارون هم داره میزنه. به به، عجب هوایی شده، عجب هوایی شده. از اینجا بریم ببینید دیوارها. اینجا یه مقداری ازش مونده. ضخامت گچکاری که روی دیوارها میکردن چقدر بوده. کل دیوارها به همین شکل بوده، نقش و نگار داشته. این سری از نقشا اینجا مونده، ببینید رنگ آمیزی داشته، همش قشنگ شیک و زیبا. اینجا هم باز مشخص. این سمت تقریبا کنار دیوار موزاییک فرش شده بوده و اون سمت جنوبی احتمال نمیدن که دیگه وسط حیاط موزاییک پهن کرده باشن، فقط اطراف دیوارها رو این کار میکردن که نقش پرنده ها، نقش گل و گیاه و زنان و مردان رو روی این موزاییک ها کشیدن، همون درست کردن. یعنی از همین عکس ها، از همین موزاییک هایی که پیدا کردن مشخص کردن که نوع پوشش بانوها و مردان توی دوره ساسانی چی بوده. این قسمت هم یه سرداب هست که این روش رو با پلاستیک کشیدن که آب نفوذ نکنه داخلش. این قسمت هم یه سوراخ داره، از راه پله داره میریم پایین. از چراغ هم نیوردیم. سقف گنبدی داشته اینجا که ریخته متاسفانه. خونه که هست، اومدم پایین. بریم این مدرسه رو هم بهتون نشون بدم. اینو توی دوره آل بویه درست کردن. اینجا هم مدرسه بیشاپور. البته احتمال میدن که سازه مربوط به دوره ساسانی باشه و توی دوره اسلام تبدیلش کردن به مدرسه. این قسمت تقریبا شبیه چهارتاقی بوده که ستوناش هم مشخصه. این ریل همون زمانی که اینجا کاوش و باستانی انجام میدادن درست کردن که خاکهایی که از اینجا بار میکردن میبردن میریختن داخل رودخونه. ولی چطور هوا؟ شما نگاه کن ببین خود بهشت این همون دو ستون یادبودی که وسط شهر، مرکز شهر ساخته بودن. تقریبا 7 متر 6 و 7 متر است ارتفاعش. باز طبق گفته مقدسی جغرافیدان عرب این قسمت اینجا یه مجسمه بوده که احتمال میدن همون مجسمه شاپور باشه و آپاسای که کتیبه هم
اینجا نوشته روی این ستون، اگر ببینیدش، به خط پهلوی، ساسانی و پارتی در مورد این شهر نوشته و این یادبودی که هدیه کرده به شاه. دقیقاً مرکز شهر قرار داشته و 4 تا خیابون که از دروازه ها وارد شهر می شدن به این میدون می خوردن و وقتی که شاپور از اینجا بازدید میکنه تقریبا سال 24 سلطنتش بود، یعنی سال 266 یا حالا 267 میلادی از اینجا بازدید میکنه و هدیه های زیادی به آپاسایی میده برای ساخت اینجا. این درخت های کنار این مسیر هم درخت کنار هست. آردنیه های آدم بده؟ بله بسیار خوشمزه است ولی اونا داره یه ذره بدونش بگی فقط یه چیز داره خار داره. چی خوش شده؟ نه بالا ها اونا دستت میرسه؟ اون که خیلی بالا. این مسجد هم با سنگای شهر بیشاپور درست شده. اون باره گفتم کف این مسجد موقعی که جغرافیدان عرب اومده و اینجا از اینجا بازدید کرده توضیح داده بوده تو سفرنامه‌اش، کف این مسجد سنگ مرمر سیاه بوده و اون سنگ ها رو هم از ایوان موزاییک و بقیه جاها آورده بودن، چون معدن سنگ سیاه تو این منطقه نیست و این حدس هم زدن توی زمانی که اعراب حمله کرده بودن اونقدر دیگه پیشرفت نکرده که بخوان از یه جای دیگه سنگ بیارن و مسجد رو درست کنن. اون قسمت شبستانش هست که ستون ها هست و این قسمت هم که دیگه قسمت داخلی مسجد. همه این سنگ ها از همون قسمت شاهی و بقیه جاها اومده تو این مسجد استفاده شده. یه چیزی هم بگم در مورد ساخت این ستون ها، حالا چه اینجا چه تخت جمشید چه شوش حالا هر جای دیگه، کلا ستون ها رو یه تیکه درست نمی‌کردن. می‌بینید اینجا چند تیکه می آوردن و روی همدیگه میذاشتن و ستون ها رو می‌بردن بالا و به خاطر اینکه حالا تکون نخوره این قسمت بالایی یه زدگی ایجاد می‌کردن، قسمت پایینی هم که یه گود بوده که اینا تو همدیگه چفت می‌شده بدون ملات، بدون هیچ گونه ملاتی اینا روی همدیگه سوار می‌شده و حالا هر ارتفاعی رو که می‌خواستن درست می‌کردن، سنگا رو می‌ذاشتن روی همدیگه. بعد از حمله اعراب توی چند قرن اول حاکمای جدید عرب یا نمیخواستن یا جرئت نمیکردن که معابد زرتشتی هامون آتشکده ها چهارتاقی ها رو به مسجد تبدیل کنن، ولی رفته رفته دیگه این کار رو انجام دادن. مثل همینجا که کاخ والریان به مسجد تبدیل شده یا ویدیوهای قبل اگر دیده باشید قلعه ایزدخواست رو رفتیم دیدیم، آتشکده ایزدخواست که به مسجد تبدیل شده و خیلی دیگه از جاهای کشور که این کار رو انجام دادن. بریم آتشکده همون پشت بهتون نشون بدم. چند دهه بعد از حمله اعراب به بیشاپور و ایران اسم اینجا تغییر میکنه، بی اولش حذف میشه و شاپور هم به سابور تغییر میکنه که اینم از پشت سکه هایی که توی اون دوره ضرب شده متوجه شدند که به اینجا سابور میگفتن. سازناغا هم داشتن اینجا میزدن دیگه، خورده ازشون فیلم گرفتیم که برای عید اینجا برنامه دارن. اگر اومدید این ویدیو رو دیدید حتما بیاید بیشاپور، برنامه‌های جالبی دارن، چادرهای عشایری اینجا برپا میشه، غذاهای محلی دارن و کلی کارهای دیگه اینجا انجام میدن، سفره هم میندازن.
سفره 7 سین. این رودخونه هم رودخونه شاپور هست که با چشم ساسان که پشت نقش برجسته ها هست میاد بیرون یکی میشه و این رودخونه رو تشکیل میده. این پل هم سال 84 درست کردن. قبلا یه پل قدیمی بوده که احتمال میدن مربوط به دوره ساسانی باشه، ولی سال 82 سیل میاد اینجا و پل رو کاملا تخریب میکنه و مجبور میشن که پل جدید رو درست کنن. این رودخونه هم نسبت به اون زمان واقعا آبش کم شده. اگر حالا قبلا اومده باشید اینجا قطعا میفهمید که چقدر آب کم شده. بریم داخل موزه رو هم ببینیم، یه سری آثاری که اینجا پیدا شده ببینیم چطور. این موزاییکایی هست که توی حیات موزاییک و ایوان موزاییک استفاده شده بوده. فقط همین تیکا اینجا هست، خیلی از اونها حالا یا توی موزه خارج از کشور هست یا سریش هم توی موزه ایران باستان تهران هست. این یکی هم سنگ قبره که روش با خط پهلوی ساسانی نوشته شده. این سنگ هم که مال کاخ والریان هست، نقش برجسته مربوط به اون کاخ هست. این چند تا هم گچبری هایی که روی دیوارها داخل کاخهای شاهی بوده. الان حدود 5 ساعت هست فکر کنم، درسته وحید؟ 5 ساعت و 43 دقیقه داریم اینجا تصویر میگیریم. تموم شد الان. مسافت خیلی زیادی داشت. آقا دمت گرم بر تصویر هوایی. ان که همه ببینن تو کل دنیا. ان شاءالله. بیان اینجا رو ببینن. منتظر ویدیوهای بعدی باشید. نقش برجسته ها و غار شاپور رو توی ویدیو دیگه میذارم حتما. دمتون گرم و تا ویدیو بعدی.